سلام، من میلاد ابوعلی هستم. خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتونم. امیدوارم که این آموزش هم به دردتون بخوره و ازش استفاده بکنید. اگر کانال یوتیوب من رو سابسکرایب نکردید، پایین همین ویدیو این کار رو انجام بدید و زنگوله کنارش هم بزنید تا ویدیو جدید میذارم مطلع بشید. خیلی ممنونم.